اگه میخوای مطمئن بشی که توی لیستینگ بلوم شرکت میکنی و توکن ها رو دریافت میکنی، باید 4 تا شرط رو داشته باشی. از بین این 4 تا 3 تاش قدیمیه و یکیشون یه شرط جدیده. این 4 تا رو داری؟ اگر هر کدوم از این شرط رو نداری، جای نگرانی نیست. این ویدیو رو تا انتها نگاه کن، در مورد همشون با هم دیگه صحبت میکنیم. تاریخ دقیق اسنپ شات هم مشخص شده توی این ویدیو، این رو هم بررسی میکنیم. سیاوش هستم، به ایردراپ شو خیلی خوش اومدید. بلوم برای شرکت توی ایردراپ و دریافت توکن ها 4 تا شرط رو اضافه کرد. از بین این 4 تا 3 تا شما تو ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردیم. یکیشون یه شرط جدیده. وارد بلوم میشیم، این صفحه اول ایردراپ بلومه. توی این قسمت وسطی یه گزینه اضافه شده، ببینید اینجا بلوم ایردراپ چکر نوشته امای الیگیبل، آیا من مجاز هستم؟ بزنیم روی این. اون 4 تا شرط این موارد هستن. مورد اول اینه که شما حداقل باید 100,000 امتیاز بلوم پوینت داشته باشید. مورد دوم حداقل 750 امتیاز مین پوینت. مورد سوم حداقل 2 تا رفرال، یعنی 2 تا زیر مجموعه به بازی اضافه کرده باشید. و مورد چهارم که همون چیزی که اول ویدیو گفتم شرط جدیدیه، اینه که شما سیبیل چک رو چک کرده باشید. این سیبیل چک چیه؟ یک سری الگوریتمایی است که بلوم توسعه داده. هر نوع فعالیت مشکوک یا عجیبی توی اکانت شما بلوم ثبت کرده باشه، احتمال داره که شما رو این مورد رو شما پاس نکنید. اگر از اتوکلیکر استفاده کرده باشید، مثلا مدت طولانی به ربات سر نزده باشید، فعالیتتون کم بوده باشه، چند تا ولت تونکیپر رو به یه اکانت بلوم متصل کرده باشید، چند تا یوزرنیم تلگرام رو به یه اکانت بلوم متصل کرده باشید و مواردی از این قبیل. یعنی هر کدوم از اینها رو انجام داده باشید، احتمال داره که بلوم شما رو این مورد آخر رو براتون تایید نکرده باشه. حالا ما روی این گزینه کلیک میکنیم. الان مثلا برای من فقط این مورد 750 امتیاز مین پوینت رو در نظر نگرفته. مورد اول 100,000 امتیاز بلوم پوینت. به هر حال اگر شما جزو اون کاربری باشید که از روزهای اول بلوم رو انجام داده باشید، به احتمال خیلی زیاد الان به این رسیدید. بلوم حتی همین الان هم تسکای جدیدی داره به معرفی میکنه. ما این تسکا رو هر روز توی کانال تلگرام ایردراپشو میذاریم. دوم به نظر من مورد مهمیه که شما باید حداقل 750 امتیاز مین پوینت داشته باشید. ما روش به دست آوردن این رو توی کانال تلگرام ایردراپشو گذاشتیم، میتونید از اون استفاده کنید. باز من این توضیح خیلی کلی بدم. بهترین روش برای به دست آوردن این یکی ساختن میم کوینه. یعنی شما یه میم کوین درست بکنید. توی ویدیوهای قبلی ما در مورد این صحبت کردیم، ویدیوش توی دسکریپشن هست. الان توی قسمت بالای صفحه هم احتمالاً ببینیدش. واقعا چیز ساده ایه. یعنی شما میتونید با صرف کمتر از 5 دقیقه وقت میتونید یه میم کوین درست کنید. یه چیز ساده، چند تا کلیک کردن فقط. شما یه اسلیپیجی تعیین میکنید، میزان سهم خودتون از بلوم، اون حجم مبادله ایردراپ رو هم تعیین میکنید، چند تا کلیک میکنید، یه اسم میذارید، یه لوگو تعیین میکنید، یه شعار برای اکانتتون تعیین میکنید و میم کوین خودتون رو درست میکنید. با درست کردن یه اولین میم کوین به شما 500 امتیاز میم پوینت میده. و مورد دوم که خیلی مهمه، چون ما باید برسیم به 750 امتیاز میم پوینت، شما حداقل باید $10 حجم معاملاتتون باشه. اینجوری نیست که بگه مثلا ما با یه رقم کمتری معامله میکنیم. من خودم این رو تست کردم و به نتیجه نرسیدم. مثلا 0.1 2. شما حداقل باید $10 حجم معاملاتیتون باشه. یعنی حالا هر میتونه میم کوین خودتون باشه یا حتی میم کوین های دیگه. شما حداقل باید $10 معامله بکنه. حالا خرید، فروش، 2 تا رفرال هم که به هر حال شما باید 2 تا زیر مجموعه به بازی اضافه کرده باشید، حداقل 2 تا رفرال. بحث اصلی ما میره روی این مورد آخر، پست سیبیل چک. گفتیم که هر نوع فعالیت مشکوکی رو توی اکانت شما انجام داده باشید، ممکنه این شرط آخری رو پاس نکرده باشید. من مثلا چند تا یوزرنیم آیدی یوزرنیم تلگرام مختلف رو به یه اکانت بلوم متصل کرده باشید، یا چند تا ولت تونکیپر رو به یه اکانت بلوم متصل کرده باشید، یا مثلا از اتوکلیکر استفاده کرده باشید، یا از ربات استفاده کرده باشید.
اگر شما جزو مواردی هستید که اینو پاس کردید، خب هیچی دیگه، اصلا دیگه مورد حل دیگه. ولی اگر پاس نکردید، بلوم اومده یه فرم تجدید نظرخواهی گذاشته. ما این فرم رو توی کانال تلگرام ایردراپ شو گذاشتیم. این فرم اینجاست، ببینید اینجا هم گذاشتیم دیگه. اگه فکر میکنید اشتباهی شده، شما میتونید این فرم رو پر بکنید. اولا اینکه من کلیتش رو بهتون بگم، ایردراپ های دیگه در این زمینه عملکرد خیلی جالبی نداشتن. مثلا ما نمونهش رو توی ایردراپ پاز دیدیم. پاز هم روندش همینطور بود، یعنی اومد یک جمعیت خیلی زیاد، حدود 90% کاربران خودش رو حذف کرد. بعد اعتراضات زیاد شد، اومد گفت که آقا ما فرم تجدید نظرخواهی میذاریم، این فرم رو پر کنید، شاید ما رسیدگی میکنیم، شاید اوکی باشه، که عملا هم هیچ اتفاقی نیفتاد. امیدوارم بلوم این روند رو در پیش نگرفته باشه و حالا این فرم و تکمیل کردن این جواب بده. حالا ما نحوه پر کردن فرم رو بهتون توضیح میدم. قسمت اصلی داستان این مورد 4. حالا الان وارد فرم میشیم، این رو بهتون میگیم. شما باید یه متنی رو بنویسید و خیلی ساده به بلوم توضیح بدید که به چه دلیلی، یعنی بهش توضیح بدید که آقا من هیچ فعالیت غیرقانونی انجام ندادم، من ربات نیستم، همه کارام کاملا درسته و احتمالاً اشتباهی رخ داده که من رو شامل سیبیل چک تشخیص ندادید و درخواست میکنم که یک بار دیگه تجدید نظر بکنید و مشکل اکانت من رو حل بکنید. تنها کاری که شما باید بکنید، همین متنی که من اینجا گذاشتم، این متن رو الان توی دسکریپشن هم میذارم، شما فقط این رو کپی میکنید که اونجا قرارش بدید. ببینیم که فرم چه گزینه‌هایی داره. بلوم ایردراپ اپلیکیشن فور فرم تجدید نظرخواهی است. مورد اول ایمیل. این مهمه. به هر حال شما اگر این فرم رو بخواید تکمیل بکنید و ارسال بکنید، نتیجه نظرخواهی رو بلوم از طریق این ایمیلی که اینجا ثبت شده به اطلاع شما میرسونه. ایمیل اصلی خودتون رو بفرستید. اینجا ببینید مشخص کرده، میگه که اینهایی که ما با علامت قرمز نشون دادیم، اینها required question، یعنی سوالاتی هستن که باید بهشون جواب بدید. یعنی اونجا چیزی نیست که بگیم مثلا من اینو اوکی نمی‌کنم. اینهایی که تیک قرمز دارن، اینها رو باید بهشون جواب بدیم. آدرس خودم رو گذاشتم، یوزرنیم خودم رو نوشتم. سوال بعدی از اون سوالاتی هست که چون تیک نخورده، نیازی نیست که شما این رو تکمیل بکنید. نوشتن تلگرام هندل خودتونه. برای اینکه تلگرام هندلتون رو به دست بیارید، وارد تلگرام میشید از طریق این رباتی که خودش اینجا معرفی کرده. این ربات یوزر اینفو بات رو میزنید، تلگرام هندلتون رو بهتون میده. سوال سوم همون بحث مهم این فرم است که گفتیم اون متن رو کپی کنید، اینجا قرار بدید. اون متنی که همین چند لحظه پیش ما کپی کردیم، اون رو اینجا عیناً قرار میدیم. اولا اینکه متن فارسی اینجا قرار نمیشه بدید. اینجا فقط داره میگه آقا من یک کاربر واقعی هستم، در حین پروسه بلوم از ابتدا فقط با یک اکانت به بلوم متصل شدم، نه از اسکریپت استفاده کردم، نه از بات استفاده کردم، نه از این پروسه های تکمیل خودکار، از این پروسه های اتوماسیون، از هیچ کدوم از اینا استفاده نکردم. چند تا اکانت مختلف رو به یک ولد متصل نکردم. هر کاری که من انجام دادم درست بوده و مطابق با قوانین بلوم بوده، چیزی بوده که خودتون اعلام کردید. لطفاً پرونده من رو یک بار دیده تجدید نظر بکنید. یک متن خیلی ساده انگلیسی و چیز خاصی هم نداره. سوال بعدی جز سوالهای واجب هست. ببینید که قرمز داره، حتما باید بهش جواب بدید. میگه که شما چند تا اکانت بلوم دارید. اگر 1، 2 یا 3 تا داشته باشید که یکی از این گزینه‌ها رو میزنیم. اگر بیشتر از 3 تا اکانت بلوم داشته باشید، باید عددش رو توی این قسمت آدر شما عددش رو وارد میکنید دیگه. حالا هر عددی که هست اینجا قرار میدید. و سوال بعدی که سوال آخر هم هست، باز هم پاسخ بهش واجبه. ولت تونکیپر شما، اون ولیتی که توی بلوم به بازی متصل کردید، این ولت به چند تا اکانت بلوم متصل شده. حالا اگر یکی هست یا 2 تا هست یا 3 تا هست، اینجا قرار میدید. باز اگر تعدادش بیشتر از 3 تا هست، عددش رو اینجا قرار میدید. باز تاکید میکنم، میگه اون ولت تونکیپر شما که به بازی متصل کردید، چند تا اکانت بلوم رو به اون ولد متصل کردید. حتما این باید 1 باشه. یعنی اگر بیشتر از 1 اکانت بلوم رو به یک ولت تونکیپر متصل کرده باشید، احتمالاً دچار مشکل میشید و بلوم شما رو به عنوان کاربر حالا مشکل دار تلقی میکنه که 4م همون سیبیل چک رو برای شما تایید نمیکنه. حالا یکی از اینا رو شما اینجا قرار میدید و در نهایت وقتی که همه رو طبق همین آموزشی که بهتون دادم
همه رو تکمیل کردید میزنید روی دکمه سابمیت و منتظر میشید تا بلوم این بررسی رو انجام بده و نتیجه نهایی رو به اطلاعتون برسونه. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خداحافظ.